به پنجمین درس از درس های پروگرام قدرتمند اتوکد خوش آمدید. در این ویدیو ما میخوایم که براتون بگویم که چطور میتونیم که تنظیمات اتوکد یا که تنظیمات ریبون چطور میتونیم که تنظیمات داشته باشیم و ساحه وسیع‌تری برای کار یک پروژه چطور میتونیم استفاده بکنیم و همچنان تقسیمات خود صفحه اتوکد که ما چطور میتونیم یک پروژه از استفاده کنیم. پس تا پایان ویدیو ما را همراهی بکنین، لایک و سابسکرایب از یادتان نره. خب من درس خود شروع میکنم از قسمت در این قسمت رایت کلیک میکنم. ما در اینجا داریم گزینه به نام اندک که در ویدیوهای قبلی باقیش براتون توضیح کردیم. گزینه اندک کلیک میکنیم و اینمی منطقه یا که ما براتون گفته بودم ریبون به یک صفحه شناور برای ما شما تبدیل میشه که ما میتونیم او رو به هر طرف خواسته باشیم انتقال بدیم. ببینید دوستان، ما میتونیم که ریبون خود از این گوشکش گرفته هر طرف انتقال بدیم که فضای اتوکد یک ذره برای ما چی میشه کلانتر میشه که این قسم هم میتونیم استفاده بکنیم و دوباره اگه خواستیم پس سر جایش قرار بدیم این از این جایش میگیریم و میریم به طرف بالا. وقتی که خطوط سفید برای ما ظاهر شد این را دینه میشه چی میکنیم اعلایش میکنیم و ریبون دوباره سر جایش میره. کار همراه اتوکد یک ذره ثقیل می باشه که کامپیوترهایی که ضعیفتر هستن اکثرا برایشان خیلی زیاد سنگین می باشه، دیگه مشکلات ایجاد میکنه. خب آخرین آپشن از این قسمت کلوز است که ما کلوز کنیم، ریبون ما مکمل بسته میشه که ما میتونیم پروژه هایی که حجمشان زیاد باشه یا که پروژه هایی که کلانتر باشن باز ریبون کلوز بکنیم از صفحه کلانتری برخوردار باشیم. دوباره اگه خواستین ریبون پس به روی صفحه از کیبورد تایپ بکنین که ریبون تایپ بکنین، انتر کلیک بکنین، ریبون شما چی میشه پس میشه. خب تا این قسمت فهمیده شد انشاءالله. پایین تر از ریبون ما شما داریم استارت دراوینگ 1 دراوینگ 2. یا چی هستن؟ استارت وارد صفحه اولی میتونیم بریم که ببینیم که در اولین درسی که براتون تشریح کرده بودم میتونیم که از استارت استفاده بکنیم و همچنان بالای استارت دراوینگ کلیک کرده دوباره روی صفحه خود برمیگردیم. از دراوینگ 1 ما میتونیم چندین دراوینگ داشته باشیم در اتوکد که به شکل خیلی ساده میتونیم استفاده بکنیم که دراوینگ تعداد دراوینگ های ما شما از این قسمت میتونیم که افزایش بدیم یا که کم بکنیم. مثلا دراوینگ یک ما باز میکنم، ببینیم دراوینگ یک ما این قسم یک صفحه هست، دراوینگ دوی ما قسم یک صفحه خالی هست، دراوینگ سه ما هم یک صفحه خالی هست. اگر من یک سی انتر یک سرکل ترسیم میکنم در دراوینگ سه خود، ببینید در دراوینگ دوی خود هم یک سرکل ترسیم میکنم، در این قسمت ببخشید یک رکتانگل ترسیم میکنم. در دراوینگ یک ما ایت یک شکل است، در دراوینگ دیگه ما یک قسمت مستطیل است، در دراوینگ دیگه ما هم یک سرکل است که ما میتونیم به خوبی مشاهده بکنیم. میتونیم تعداد دراوینگ یا تعداد صفحات خود افزایش هم بدیم. بالای مثبت کلیک میکنیم، نیو دراوینگ یا افزایش پیدا میکنه، دراوینگ 3 دیگه، دراوینگ 4 دوباره میتونیم از قسمت یا را کم بکنیم یا را از بین ببریم. ببینیم که میگه سیف، من سیف نمیکنم چون لازم ندارم. خب من پایین تر از او یک چند تا آپشن دیگه ما شما در این قسمت داریم که اولین آپشن به نام ویو پورت کنترل زیاد میشه، دومین آپشن به نام ویو کنترل زیاد میشه، سومین آپشن به نام 2D وایر فریم که میبینید به نام ویژوال استایل کنترلز یاد میشه. بیشترین کاربرد در پروژه می داشته باشه که ما شما میتونیم از استفاده بکنیم.
3 تا قوس است میبینین. در بالای قوس اول کلیک میکنیم ویوپورت، چندین آپشن مختلف بر ما شما در قسمت ظاهر میشه. چطور ما میتونیم از جای استفاده بکنیم؟ رستور ویوپورت. اگر یگان دفعه میخواین که در صفحه اتوکد خود با 4 بخش تقسیم بکنین، بیاین از قسمت رستور ویوپورت کلیک بکنین، ببینین که اینمی صفحه اتوکد شما یا اینمی ویوپورت شما با 4 حصه مساوی، با 4 بخش مساوی یا با 4 ویوپورت مساوی چی میشه؟ تقسیم میشه. که آپشن ها رو ما میتونیم به هر ویوپورتی که بالای نموز باشیم از همون ویوپورت اعمال بکنیم. ما مثلا میتونیم از ویوپورت اعمال بکنیم. ببین کلیک میکنیم در قسمت ماکسیمایز ویوپورت، کلیک کنیم دوباره پس صفحه شما براتون چی میشه؟ جور میشه. دوباره میاین در قسمت کلیک میکنین که ویوپورت کانفیگوریشن لیست است که تعداد صفحات، تعداد تقسیمات صفحه اتوکد براتون لیست شده. مثلا میخواین در 2 بخش عمودی تقسیم بکنین و 2 بخش افقی تقسیم بکنین. برای مثال یکیش کار میکنین با 2 حصه مساوی به شکل هوریزونتال بر ما تقسیم کنیم. ببین که به این شکل میتونیم که 2 تا صفحه داشته باشیم. به همین ترتیب میتونیم فور ایکوال با 4 بخش داشته باشیم. درست است؟ با 4 بخش که میتونیم به این شکل فور رایت بود، فور ایکوال. ببینید با 4 بخش مساوی صفحات اتوکد ما شما را تقسیم میکنه و ما میتونیم که مشاهده بکنیم. آخرین آپشن کانفیگوریشن است. بالا از کلیک بکنید ببینید ویوپورت است که اونمو تقسیمات است. سینگل است، تو ورتیکال است، تو هوریزونتال است، تو رایت است، تو لفت است و فور که پریویو میشه براتون. از قسمت سیتاپ میشه که 3D بسازین یا 2D بسازین که ویدیوهای بعدی مکمل سرش صحبت خواهد کردیم. و همچنان کرن خود صفحه که ما شما رویش کار میکنین 2D وایر فریم، هیدن و ریالیستیک و با تا آخر ایکس ری که ما شما در این قسمت همی 2D وایر فریم ببینیم که ما در این قسمت داریم. انشالله مورد مطالعه قرار خواهد دادیم. پس میگیم سینگل فعلا به 1 صفحه برای ما چکو تنظیم کن. همچنان در قسمت کلیک بکنید ویو کپ است. ویو کپ ببینین، ویو کپ در قسمت ما داریم یک باکس داریم که این نارتینگ و استینگ و سوس و است داره، یعنی 4 سمت برای ما شما نشان میده که در یک پروژه تعیین 4 سمت خیلی زیاد مهم می باشد که شما از خیلی زیاد استفاده میکنید. کلیک است، ما اگه کلیک از رو پاس بکنم و از بین میره، یگان وقت اگر از پیشتون گم شده بود میتونید از طریق چیکار بکنید؟ پیدایش بکنید. ویو کپ دوباره ببینید که میآید. میخواین نارتش ببینید، استش، سوسش، استش، وستش میخواین ببینید. مکمل براتون نوشته شده. استرینگ ویل یک این قسم چیز است که شما میتونید نمرازی زوم اوت زوم این بکنین، قدر کاربرد نداره. شما بازم تست بکنین، اگر مشکل بود در بخش کامل حتما همراه مشترک بسازین، مشکلتان حل میکنه. نویگیشن بار هم اینمی رو میگه که اینمی خطی که ببینین که استرینگ ویل هم هست، پن هست، زوم هست و بعضی چیزای دیگه که شما میبینید. اگر نخواستین باشه کلیک پاس کنین و اگر خواستین باشه دوباره کلیک نویگیشن بار چی بکنین؟ فال بکنین. آپشن بعدی که به نام ویو کنترل زیاد میشه عبارت از سمتای پروژه ماست که ما پروژه خودت از کدام سمت باید ببینیم. تاپش میخواین ببینین، تاپ کلیک بکنین. بطنش میخواین، بطن کلیک بکنین. چپش میخواین، راستش میخواین، پیش رویش میخواین، پشت سرش میخواین، دیگه اس وی ایزومتریکش میخواین یا که جنوب غربش میخواین ببینین یا که جنوب شرقش میخواین ببینین، شمال شرقش و همچنان شمال غربش. از این طریق دیده میتونین پروژه‌تان. برای
واضح تر شدن این موضوع بین ما از این قسمت کلیک میکنیم میریم در نمای 3D. در نمای 3D از این قسمت هم کلیک میکنیم میم شاو پنلز شاو تابز 3D تولز هم فعال میکنیم که در این قسمت 3D تولز برای ما و شما چی شود ظاهر شود. ببینید که 3D تولز برای ما و شما آمد. یک باکس ترسیم میکنیم. یک باکس ترسیم میکنیم ما و شما به این ترتیب باکس خود ترسیم کردیم و حال ببینید که ما و شما چطور میتونیم که باکس خود از هر جهت مورد مطالعه قرار بدیم. بین از قسمت تاپش رو کلیک کنیم. ببینید که تاپش برای شما نمایش داده میشه. بین بطن زیرش، بین لفت چپش، بین رایت راستش، بین فرانت پیش رویش و به همین ترتیب. بین میگن ما از نمای اسوی ایزومتریکش میبینیم. ببینید که به شکل 3D براتون نشان میده که عبارت از نمای SW یا که همون نمای جنوب غرب است براتون. و همچنان شمال غربش میخواین ببینید. این از شمال غرب برای شما با نمایش گذاشته میشه که هر بار کلیک میکنین ببینید که همین ویو کپ هم اونمون نما را بر ما نمایش میده که همون کار میتونیم ما شما از بالای ویو کپ هم بالای پروژه خود اعمال بکنیم یا که مورد استفاده قرار بدیم. خب میریم نمای تاپ و این را روتیت میکنیم و نمای تاپ میریم. پس این را فهمیدیم و آخرین آپشن در این قسمت که پرالل است یا که پرسپکتیو است. برای فهمیدن این گپ ببینید که پروژه شما موجود است. من در قسمت پرالل است پرسپکتیو ببینید که خود پرسپکتیو یعنی نمای دید انسان میگن. یک انسان یک جای استاد است چی رو میبینه، مثلا در امتداد یک سرک استاد است چی رو میبینه اونمو پرسپکتیو است به شکل واقعیش دیده میتونیم. اما پرالل به شکل موازی ببینید یک ذره غلط نشان میده و شما وقتی میم ایره دقت بکنید دوست عزیز روی پروژه یا روی باکس وقتی من پرسپکتیو میگیرم ببینید که یک ذره شکل واقعی ترش به شما نمایش داده میشه. خب یا هم فهمیده شد انشاءالله. آپشن بعدی که دیجی داریم عبارت از ویژوال استایل کنترل است. ویژوال استایل کنترل یعنی چه استایل رو ما میتونیم به باکس خود اعمال بکنیم و کدام رنگا کدام استایل ها رو میتونیم بالا از اعمال بکنیم و قابل مشاهده باشه به شما. بالای کانسپشن کلیک بکنید بین 2D وایر فریم به این شکل خالی است. داخلش صرف خطوط یا همون باوندینگ باکسش برای شما قابل مشاهده می باشه. کانسپچوال به شکل پور برای شما قابل مشاهده می باشه. هدن به این شکل قابل مشاهده می باشه. ریالستیک به این شکل قابل مشاهده می باشه و همچنان شیدید به این شکل قابل مشاهده می باشه و ایج و به همین ترتیب تا ایکس ری وایر فریم و هر کدامش یک اشکالی از پروژه رو برای شما با نمایش میگذاره که ما شما میتونیم استفاده بکنیم ببینیم. پس من میگم در قسمت میگم 2D وایر فریم و این به این شکل میگم برای ما خوبتر است که میتونیم اینو ببینیم. خب دوست عزیز ناظرین تا این قسمت فهمیده شد و میریم بالای درس جدید خود. پیش از اینکه بالای درس جدید بریم یک موضوعی که هست در این قسمت ببینید جلسه یکی ریالستیک داریم هم به قسم پروژه خود دیده میتونیم با شما و گپ بسیار مهم دیگه که شیدید هست. ببینید شیدید و ریالستیک هیچ کدام تفاوت نداره. شیدید و ریالستیک هیچ کدام تفاوت نداره. تفاوتی از این چون ویدیو زیاد میشه در ویدیوی بعد انشاءالله شرک میسازم. سابسکرایب و لایک حتما فراموشتان نشه. با ما باشید ما با شما هستیم.